تیتر اول امشب: گفتگوی 4 ساعته حسن نصرالله با شبکه المیادین. رهبر حزب الله لبنان میگوید موشک‌های نقطه زن این گروه ظرف 1 سال 2 برابر شده. او گفته تا زمان رفتن ترامپ باید محتاط بود. FATF زیر ذره‌بین: چطور میلیون‌ها دلار کمک‌های مالی ایران به دست گروه‌هایی چون حزب الله و حماس میرسد؟ گروه ویژه اقدام مالی چیست و چرا عضویت ایران در آن اینقدر جنجال برانگیز شده؟ و موج تازه‌ای از شیوع کرونا جهان را در آستانه بحرانی تازه قرار داده. نگرانی‌های جدی برای از کنترل خارج شدن شرایط. به تیتر اول خوش آمدید. سلام به شما. حسن نصرالله رهبر حزب الله لبنان که سالهاست در انظار عمومی ظاهر نشده، در مصاحبه طولانی با شبکه المیادین از 2 برابر شدن موشک‌های نقطه زن حزب الله و توان این گروه در هدف قرار دادن تمام نقاط اسرائیل تا نقش قاسم سلیمانی در تجهیز تسلیحاتی و انتقال تکنولوژی ساخت موشک به گروه‌های شبه نظامی منطقه گفته. اون همینطور گفته که انتقام خون قاسم سلیمانی رو در زمان مناسب خواهیم گرفت. نصرالله همینطور گفته که باید تا زمان رفتن ترامپ محتاط و هوشیار باشیم. در طول برنامه با تیمی از زبده‌ترین کارشناسان و خبرنگاران این خبر و خبرهای دیگر رو دنبال می‌کنیم. پیش از همه بریم به اسرائیل. اشکان صفایی خبرنگار ما از اورشلیم با ماست. اشکان، در اسرائیل چطور واکنش نشون دادن به گفته‌های دبیرکل حزب الله؟ بله، خب اگر بخوایم بگیم، اول باید گفت که مقامات رسمی اسرائیل به نظر میاد که تصمیم گرفتن به این سخنان واکنش چندانی نشون ندن، اما در رسانه‌های اسرائیل واکنش‌هایی داشته. مثلا برخی از رسانه‌های اسرائیل اومدن گفتن که اون جایی که حسن نصرالله گفته که عربستان و اسرائیل و آمریکا برنامه دارن برای اینکه اون رو ترور بکنن، در واقع برای این بوده که نصرالله می‌بینه که در واقع اون موقعیت خودش و محبوبیتش در میان کشورهای عربی و همچنین در خود لبنان رو به کاهش هست و سعی کرده به این شکل در واقع به نوعی مظلوم نمایی بکنه و سعی کنه که محبوبیت خودش رو دوباره افزایش بده. موضوع دیگه ای که رسانه‌ها در همین زمینه بهش پرداختن، موضوعی بوده که در روزهای اخیر در برخی از رسانه‌های اسرائیل از جمله در کانال 13 تلویزیون اسرائیل مطرح شده. اون همین که شاید حتی این در واقع این نگرانی واقعی هم باشه، چرا که حسن نصرالله از زمان ترور فخریزاده در ایران از اون پناهگاهی که داره اصلا خارج نشده و شاید واقعا نگران هست. و نهایتا اینکه کانال 11 اسرائیل در واقع به این موضوع اشاره کرده که حسن نصرالله در این مصاحبه‌ای که داشته به اون گزارش کانال 11 در مورد رفتن یک زیردریایی اسرائیلی به خلیج فارس، به سوی خلیج فارس اشاره کرده و در واقع اون رو رد کرده. ممنونم از تو اشکان صفایی خبرنگار ما در اورشلیم اسرائیل با ما. اجازه بدید بخشی از صحبت‌های حسن نصرالله درباره توان موشکی حزب الله رو با هم ببینیم. در حال حاضر 2 برابر سال گذشته موشک نقطه زن داریم و تلاش اسرائیل برای متوقف کردن ما برای دستیابی به این موشک‌ها شکست خورده. حزب الله لبنان این قابلیت را داره تا هر نقطه‌ای از خاک اسرائیل و سرزمین‌های اشغالی فلسطینی را هدف قرار بده. موضوعات زیادی هست که اسرائیل از اونها بی اطلاعه، زیرا در حلقه‌های بسیار محدود مخفی مانده است. برای بررسی بیشتر این موضوع همراه بشیم با مهری جاودانفر، تحلیلگر مسائل اسرائیل از تل‌آویو، و علی سعدزاده، تحلیلگر مسائل خاورمیانه از فرانکفورت آلمان. با آقای جاودانفر شروع می‌کنم. آقای جاودانفر، همونطور که همکارم هم اشاره کرد، به نظر نمیاد که مقامات اسرائیلی واکنش چندانی نشان داده باشند، اما با توجه به تحولات اخیر در منطقه و سالمرگ قاسم سلیمانی، چقدر این نگرانی میتونه در اسرائیل جدی باشه که حزب الله که به هر حال دست کم از نظر جغرافیایی به اسرائیل نزدیکتر هست، بتونه در نقش یک گروه نیابتی برای ایران کار کنه؟ ببینید، در حال حاضر به خاطر اینکه حزب الله الان اقتصاد لبنان میشه گفت در یک بحران قرار داره، احتمال اینکه حزب الله انگیزه وارد شدن به یک جنگ جدید داشته باشه به علیه اسرائیل کم هستش. نباید فراموش بکنیم که بعد از جنگ 2006 اسرائیل و حزب الله، جنگ 33 روزه که شروع شد بعد از اینکه حزب الله به خاک اسرائیل حمله کرد و 3 سرباز اسرائیلی رو کشت و برد به لبنان جسدشونو،
بعد از این جنگ آقای حسن نصرالله اومد و به مردم لبنان گفتش که اگر من میدونستم که واکنش اسرائیل قوی هستش من این جنگ را شروع نمی کردم و ایشون یک احساس پشیمونی نشون داد که با این اقدامش باعث شد که جنگ بسیار شدیدی به وجود بیاد و اینکه لبنان به اقتصاد شدیداً صدمه خورد. حالا الان وضع اقتصادی لبنان از اون وقت خیلی بدتر هستش در نسبت به سال 2006. پس بنابراین انگیزه وجود نداره، ولی در عین حال در اسرائیل ما بایستی نگران باشیم، چون ببینید آقای نصرالله در فوریه 2017 گفتش که در جنگ آینده حزب الله میتونه به پایگاه اتمی دیمونا در اسرائیل حمله بکنه. خب ایشون نیتش رو گفته، هدفش رو گفته. الان هم ایشون خودش گفته که ما موشک نقطه زن داریم. خب اگر ایشون در همچین جنگی بیاد از چنین موشک‌های نقطه زن استفاده بکنه برای حمله به مثلا راکتور اتمی دیمونا که در رسانه‌های خارجی در اون مطرح شده، یا کارخانه‌های شیمیایی سازی در اسرائیل، این خوب میتونه باعث به یک جنگ بسیار جدی‌تری بشه بین اسرائیل و حزب الله و این مسئله موشک‌های نقطه زن واقعاً برای اسرائیل این بعدش نگران کننده است. جالبه به این اشاره میکنی چون ملاحظات زمانی هم داره، مثلا اشاره میکنه به دولت فعلی ترامپ و اینکه زمان زیادی باقی نمونده و تا زمانی که او سر کار هست باید محتاط باشیم. اجازه بدید بخش دیگری از صحبت‌های آقای نصرالله رو بشنویم و باز میگردیم. ایران و متحدانش انتقام خون قاسم سلیمانی و ابو مهدی المهندس را خواهند گرفت. پاسخ ترور قاسم سلیمانی و المهندس مسئله امروز و فرداست و خونشان روی زمین نمیماند. اما در مدت زمان باقی مانده از زمان ریاست جمهوری ترامپ در آمریکا باید با هوشیاری و احتیاط رفتار کرد. میبینید آقای جاودانفر به نظر میاد که یه ملاحظاتی هم داره، ولی در عین حال چندین بار هم تکرار کرد که در واقع تلافی خون قاسم سلیمانی رو خواهد گرفت. بله ببینید چیزی که جالب هستش که من اگر در آمریکا بودم به آقای ترامپ رأی نمیدادم، ولی برای خاورمیانه به خصوص برای گروه‌های تندرو واقعا آقای ترامپ میشه گفتش که یک راه نشون داده که چجوری باید با اونها رفتار کرد. اقدامات آقای ترامپ بود که الان آقای نصرالله داره اینجوری با احتیاط صحبت میکنه و گروه‌های شبیه خودش رو به احتیاط فرا میخونه. زبان آقای اوباما ایشون اینطوری رفتار نمیکرد. پس به نظر میاد که رفتار آقای نتانیاهو آقای ترامپ برای چنین گروه‌هایی میشه گفتش که واقعا بجا هستش. آقای سدزاده چقدر موافق هستید با این موضوع که روی کار بودن آقای ترامپ باعث شده بود که بعضی از این گروه‌های نیابتی که طرفدار در واقع حامیش ایران هست مثل همین حزب الله کمی دستشون رو کوتاه کرده بودن از عملیات گسترده در جای مثل اسرائیل؟ آقای جاودانفر کاملا درست میگن، چون آقای ترامپ صراحتاً گفت اگر یک نفر آمریکایی کشته بشه از جانب هر کسی باشه ما ایران رو مسئول میدونیم و اون چیزی که آقای نصرالله گفته در حقیقت تایید سخنان مسئولان ایرانی است که خواهان تنش با آمریکا نیستن، چون واقعا میترسن که نکند حمله آمریکا خیلی خیلی شکننده باشه برای ایران. مسئله مهمتری دیگری که در سخنان آقای نصرالله بود و همچنین سخنان رهبر حماس یک عواقب و تبعات سیاسی، قضایی و حتی برای سیاست داخلی ایران داره. برای اینکه آقای نصرالله گفتش که یعنی دقیقاً روشن کرد که چجوری پول میگیره، چطوری قاسم سلیمانی برای اینها خونه ساخته، چجوری بهشون موشک داده و فرمانده حماس یک قدم بیشتر رفت. گفت ما رفته بودیم تهران پلوی آقای احمدی نژاد گفتیم پول لازم داریم، نمیتونیم بدیم به همکارمون پول. گفت من مسئول نیستم، برید پلوی قاسم سلیمانی. فرداش که میخواستیم بریم از تهران بیرون، ما اعضای هیئتمون 9 نفر بود، توی چمدونمون پر از پول بود، آمدیم دیدیم 22 میلیون هست، میخواستن هم بیشتر بدن ولی چمدونها پر شده بود، هر کدوم 40 کیلو بود. یعنی نحوه پول دادن ایران به حماس و نحوه کمک به حزب الله برای سیاست داخلی ایران اینجوری افشا کردن خیلی تاثیر خواهد داشت. و جالب این بود من امروز تمام به وبسایت‌های نزدیک به سپاه پاسداران و دیگر گروه‌های رادیکال ایران رو نگهشون کردن، هیچ کدوم اونها این جزئیاتی رو که آقای الزهار نماینده حماس گفته و حزب الله گفته بیان نکردن، چون میدونن برشون خطرناکه. یک
دوم که از نظر قضایی هم برای ایران خطر داره، چون همونطور که میدونید تقریبا نصف جهان حزب الله و حماس رو تروریست میدونه و ایران رو متهم میکنن به پشتیبانی تروریسم. بنابراین با این سخنانی این دو نفر مدرک محکمه پسندی است برای حمایت ایران از تروریسم. تعجب زیادی نداره که در موردش صحبت نکردن. طبیعتا از این افشاگری در واقع خوشحالم نیست. اتفاقا ما در ادامه برنامه در مورد انتقالات مالی ایران به گروه‌های مثل حزب الله و بحث FATF هم صحبت خواهیم کرد. اما فعلا ممنونم از هر دوی شما آقایون در آلمان و اسرائیل. حسن نصرالله رهبر یکی از جنجالی ترین گروه‌های شبه نظامی در خاورمیانه است. بیان یه نگاهی بندازیم به کارنامه‌اش. حسن نصرالله سومین رهبر حزب الله، اولین رهبر این گروه سر اختلافاتی برکنار شد و دومیش هم ترور. حزب الله یک گروه شیعه وابسته به جمهوری اسلامی که بعضی از کشورها و همینطور اتحادیه اروپا، شورای همکاری خلیج فارس و اتحادیه عرب اون رو تروریستی میدونند. سال 55 وقتی نصرالله در نجف طلبه بود با شاگردان روح الله خمینی همراه شد. بعد از به قدرت رسیدن خمینی در ایران ارتباطات گسترده‌ای با حکومت ایران پیدا کرد. حتی بعد از تشکیل حزب الله در سال 1364 به ایران اومد. سال 68 در میانه جنگ داخلی لبنان هم یک سالی در قم بود ولی بعد به لبنان برگشت. سال 1360 بعد از دیدار با خمینی در تهران، رهبر وقت جمهوری اسلامی اون رو نماینده خودش در لبنان کرد. نصرالله اون وقت در جنبش عمل فعالیت میکرد که توی جنگ داخلی لبنان علیه فالانشاه که اغلبشون مسیحی مارونی بودن میجنگیدن. از همین جا بود که رابطه نصرالله با حکومت ایران به قول یکی از معاوناش رابطه پدر فرزندی شد. لبنان که زمانی پایتختش عروس خاورمیانه بود، کشوری با تنوع فرهنگی و مذهبی زیاده. برای همین رهبر حزب الله هم تلاش میکنه نه فقط حمایت شیعیان که حدود 1/4 جمعیتن، بلکه حمایت مسیحی ها و دیگران رو هم جلب کنه. برای همین قدیمترها به کمتر از حکومت اسلامی برای لبنان رضایت نمیداد، ولی حالا که معترضان لبنانی علیهش تظاهرات میکنن میگه آماده همکاری با سایر احزابه. ما مؤمنان هدفمون هیچ جایگزین دیگه ای نداره و اونم اینه که توی لبنان یه حکومت اسلامی تحت قوانین اسلامی بنا کنیم. من میخوام بگم که امروز ما آماده مذاکره برای رسیدن به تفاهم با سایر جریان‌های لبنانی هستیم تا بدون واهمه به یک راه حل سیاسی برسیم. در طول رهبری حزب الله چند بار این گروه و ارتش اسرائیل درگیری نظامی داشتن که منجر به حملات اسرائیل به جنوب لبنان شده، جایی که حزب الله در اون مستقره. یک بار سال 1372، یک بار سال 1376 و آخریش هم خرداد 85 که به جنگ 33 روزه معروفه. اسرائیل در طی جنگ داخلی لبنان بخشایی از جنوب این کشور رو اشغال کرده بود، اما سرانجام سال 1379 ناچار به خروج شد. نصرالله این کار رو به حساب موفقیتش گذاشت و به دنبال جای پای محکمتری در حکومت لبنان بود. نصرالله هیچ وقت هم کتمان نکرده که پول و تجهیزاتش از ایران میاد. ما با همه دنیا رو راستیم. خیلیا درباره بودجه حزب الله میپرسند، ولی من به شما میگم حقوق، مزایا، آب و غذا، اسلحه و موشک، هر چی داریم مستقیما از جمهوری اسلامی ایران میاد. خوبه؟ نصرالله میگه که میخوان ترورش کنن. البته سالها هم هست که در اذهان عمومی دیده نشده. هرچند حامیان داخلی حزب الله و نصرالله کم نیستن، اما در جریان اعتراضهای اخیر لبنان دیدیم که بعضی تظاهر کننده ها او رو بخشی از فساد حکومتی در لبنان میدونن و این موقعیت حزب الله رو در سالهای اخیر متزلزل کرده. علی محتدی همکارم اینجا در استودیو با ماست. علی، برسیم سر این موضوع که آقای نصرالله سالها هستش که مخفیانه زندگی میکنه. کلا رفت آمد او چطور هست؟ کجا هست؟ هیچ نشانه‌ای وجود داره که بدونیم به چه صورتی زندگی میکنه؟ تا سال 2010 که من در لبنان زندگی میکردم هیچ اثری از آقای نصرالله نبود. بعد از اون هم تا اکنون که 10 سال گذشته کماکانش اثری از آقای نصرالله نیست. دلیلش هم برمیگرده در واقع به این که بعد از جنگ سال 2006 آقای نصرالله به قول لبنانی‌ها رفت زیر زمین و زیر زمین مخفی شد و تا اکنون هم مخفی هست. اینکه چطور تونستن این همه سال دبیرکل حزب الله رو مخفی نگه دارن برمیگرده به توانایی بسیار زیاد و جالب توجه نیروهای امنیتی حزب الله که در واقع ابزار اون رو هم دارن. من اینجا بد نیست به یک واقعی در سال 2008 اشاره بکنم که گفته میشه این پایه‌ریزی در واقع دولت در لبنان بوده و اون هم وقتی بود که حزب الله لبنان، دولت لبنان تصمیم گرفت که شبکه مخابراتی داخلی حزب الله رو که از منطقه این حزب فراتر رفته بود رو تعطیل بکنه و حزب الله اسلحه به دست گرفت و در داخل لبنان یک حالت جنگ داخلی چند روزه‌ای شکل گرفت تا دولت مصوبه خودش رو پس گرفت. در نتیجه
در داخل لبنان این بسیار جا افتاده هست که هم نیروهای امنیتی حزب الله و هم امکانات ارتباطی که مستقل از دولت لبنان دارن، ارتباطات امنیتی که مستقل از دولت لبنان دارن، باعث میشه که در واقع جای آقای نصرالله لو نره و همین دیشب هم در سخنرانی خودش گفت که فقط اسرائیل نیست که به دنبال کشتن اون هست، بلکه عربستان سعودی، آمریکا و دیگر کشورهایی در منطقه که حزب الله رو تروریستی میدونن هم به دنبال ترور او هستند. صحت و سقمش به عهده خودش، اما این رو میشه تایید کرد که حزب الله و آقای نصرالله دشمن زیاد داره. ممنونم از تو علی مهتدی، همکارم اینجا در استودیو با ما. بعضی اعتقاد دارن ایران نمیتونه واکسن کرونا بخره چون توی لیست سیاه FATF و بعضی هم میگن اجرای توصیه‌های FATF خیانت به مردم ایرانه. رهبر جمهوری اسلامی هم اول با پیوستن به FATF مخالف بود، هرچند حالا دوباره به شکلی چراغ سبز نشون داده تا لایحه‌ای که مدتیه در مجمع تشخیص مصلحت نظام خاک میخوره دوباره به تیتر اول رسانه‌ها بیاد. امشب FATF رو زیر ذره بین میبریم. 11 سپتامبر سال 2001 چند هواپیما روباز 3 تا هواپیما رو دزدیدن و 2 تا از اونها رو به برج‌های دوقلوی مرکز تجارت جهانی در نیویورک کوبیدن. حادثه تروریستی که مثل بازی دومینو کلی اتفاقات دیگه هم در پی داشت. یکی از اونها اضافه شدن بندهایی به FATF بود. اما این FATF اصلاً چیه و چرا جمهوری اسلامی توی لیست سیاهشه؟ و آیا جمهوری اسلامی راهی برای سفید یا دست کم خاکستری شدن داره یا نه؟ FATF مخفف گروه ویژه اقدام مالی که ستاد مرکزیش در فاصله 10 دقیقه‌ای برج ایفل در پاریس. هدف اولیش مبارزه با پولشویی و بعد از سال 2001 و 11 سپتامبر مبارزه با تامین مالی تروریسم هم به اهدافشون اضافه شد. کار این گروه پیشنهاد، پیاده‌سازی، توصیه و نظارت بر اعضا و دیگر کشورهای جهانه. مواردی که عموماً در برگیرنده جرایم مالیه، مثلا بررسی اینکه کارتل‌های مواد مخدر چطور پول رو جابجا و سفید میکنن و البته مبارزه با اونها. توصیه این سازمان مثلا شورای امنیت سازمان ملل الزام آور نیست، اما اگر یه نگاهی به اعضاش بندازیم میشه به قدرت این سازمان پی برد و فهمید چرا فعلا ایران رو به لحاظ مبادلات مالی تا حد زیادی زمینگیر کرده. با 16 تا عضو شروع کرده و حالا 39 عضو داره، از جمله اتحادیه اروپا، شورای همکاری خلیج فارس، آمریکا، بریتانیا، آلمان، روسیه، چین، ترکیه، عربستان سعودی و اسرائیل. FATF حتی از واتیکان هم خواسته بود که به توصیه‌های این سازمان عمل کنه. واتیکان در اتحاد با جامعه جهانی به طور کامل در این سازوکار گنجانده شده. مراجع بین‌المللی این خدمات را انجام می‌دهند تا از خطرهای پولشویی و به ویژه تأمین مالی تروریسم جلوگیری کنند. FATF 9 عضو وابسته هم داره که رویکردی مشابه FATF دارن و اونها رو روی دیوار می‌بینید. در سطح منطقه‌ای فعالیت می‌کنن، مثل گروه مبارزه با پولشویی آسیا اقیانوسیه یا APG. با اضافه کردن کشورهای عضو این سازمان‌ها در مجموع 205 کشور زیر چتر این سازمانن و البته نزدیک 30 عضو ناظر دیگه هم داره. به عنوان مثال اینترپل یا همون پلیس بین‌الملل عضو ناظره. همین روزهای گذشته علی مطهری گفته بود ایران چون توی لیست سیاه FATF نمیتونه واکسن کرونا بخره. هرچند این حرف خیلی واقعیت نداره، اما حرفهای مطهری به دسته‌بندی‌های FATF اشاره داره. FATF 40 به اضافه 9 توصیه در مورد مبارزه با پولشویی داره که از کشورها میخواد بهشون عمل کنن. هر سال هم گزارش‌های منتشر میکنه و فهرست کشورهایی رو که با این سازمان و سازمان‌های مشابه همکاری نمیکنن توش منتشر میکنه. یه لیست سیاه داره و یه لیست خاکستری. پاکستان میبایست اقدامات بیشتری انجام دهد و البته سریعتر. قصور پاکستان در برآوردن استانداردهای جهانی FATF مسئله است که برای ما بسیار جدی است. اینی که الان رو دیوار میبینید لیست خاکستریه. کشورهای مثل پاکستان، یمن و زیمبابوه رو میشه توی این فهرست دید. توی این فهرست بودن یعنی کشورها که با توجه به استانداردهای FATF پرخطر محسوب میشن، اما تحت نظرن و متعهد شدن تا معایب موجود در نظام مالیشون رو رفع کنن.
و این یکی لیست سیاه FATF که در حال حاضر فقط 2 کشور در این فهرست هستند: ایران و کره شمالی. یعنی کشورهای پرخطری که مقررات مالی نگران کننده‌ای دارند و احتمال اینکه پولشویی، تامین مالی تروریسم و تامین مالی برای سلاح‌های اتمی و بیولوژیک توی این کشورها و یا از طریق اونها اتفاق بیفته هست و اقدام مثمر ثمری هم در این رابطه نکردن. وقتی کشوری توی لیست سیاه قرار میگیره، FATF از بقیه کشورها و سازمانهای عضو میخواد که اقدامات احتیاطی رو علیه اون کشور اجرا کنند و این اتفاقیه که برای ایران هم افتاده. مسئله FATF مسئله یک کشور دو کشور نیست. تقریبا همه کشورهای دنیا تقریبا همه قبول کردن، همه هم تقریبا حالا یا تو لیست سفیدن یا تو لیست خاکستری هن و ما هم تو لیست سیاه بودیم که دولت 11 از لیست سیاه در آورد. اگه یادتون باشه ایران بعد از برجام برای مدتی از لیست سیاه به لیست خاکستری رفت و تلاش کرد با تصویب قوانینی در مجلس خواسته های FATF رو برآورده کنه. اما تصویب این قوانین به مجمع تشخیص مصلحت نظام ارجاع شد و اونجا بلا تکلیف موند. و با توجه به اینکه نتونست 7 خواسته های این سازمان رو برآورده کنه، دوباره پارسال برگشت توی لیست سیاه. چند تا از این خواسته ها اینان: عضویت در کنوانسیون مبارزه با جرایم سازمان یافته فراملی معروف به کنوانسیون پالرمو، پیوستن به کنوانسیون مقابله با تامین مالی تروریسم یا CFT. یکی دیگه این که از ایران خواسته شده تا قانون عدم تامین مالی سازمان‌های تروریستی رو به طور مکفی و مطابق با قوانین بین‌المللی تصویب کنه و استثناء هم قائل نشه. ایران اما مبادله پولی با گروه‌هایی که از نظر حکومت ایران با استعمار مبارزه می‌کنن رو گروه تروریستی محسوب نمی‌کنه، مثل حماس، یا مثلا شفاف‌سازی مکانیزم‌های گزارش دادن تراکنش‌های مشکوک به تامین مالی گروه‌های تروریستی در هنگام درخواست این گزارش‌ها. ایران در حال حاضر در بیانیه عمومی FATF که معمولاً لیست سیاه نامیده می شود قرار دارد که نشان دهنده پرخطر بودن کشوری در رابطه با پولشویی و تأمین مالی تروریسم است. توی این نقشه میشه دید که شاخص فساد در ایران از نظر سازمان شفافیت بین الملل 26 از 100 و پارسال بین 179 کشور رتبه 146 رو داشته. هرچی به طرف قرمز و قهوه‌ای میریم رتبه پایین تره. یا مثلا مؤسسه بازل کشورها رو از نظر رتبه شاخص پولشویی مقایسه کرده و این نتیجه سال 2017 شون بوده. ایران پرخطرترین کشور از نظر پولشویی محسوب میشه و بالاتر از افغانستان رتبه اول رو داره. حالا با انتخاب بایدن و امید به زنده شدن برجام، دولت ایران دوباره به فکر خارج شدن از لیست سیاه FATF افتاده. روندی که ممکنه سالها طول بکشه تا کشوری که سیاه شده رو سفید کنه. علیرغم شروع تزریق واکسن‌های مختلف کرونا در بسیاری از کشورهای دنیا، شیوع گونه جهش یافته این ویروس باعث نگرانی شدید درباره احتمال از کنترل خارج شدن اوضاع شده. در کره جنوبی اولین مورد ابتلا به نوع جدید این ویروس گزارش شده. اینجا در بریتانیا بیمارستان‌ها میگن فشار بی سابقه ای روی سیستم درمانی وارد شده. NHS نهاد خدمات عمومی بریتانیا به بیمارستان‌ها گفته تا جای ممکن تخت‌هاشون رو برای موج جدیدی از مبتلایان به کرونا خالی کنند. در عربستان سعودی مسئولان مرزهای هوایی کشور رو به روی همه پروازهای بین‌المللی بستند. حتی مرزهای دریایی کشور هم به روی مسافران بسته شده. در آفریقای جنوبی که از اونجا هم نوع جدید ویروس کرونا دیده شده، شمار رسمی مبتلایان از مرز 1 میلیون نفر هم گذشته. ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از دانشگاه آکسفورد از همین شهر با ما. آقای غفاری، یک امیدهایی به وجود آمده بود در این چند هفته گذشته که بالاخره با این چند واکسنی که مورد تایید قرار گرفتن شاید یک نوری در ته این تونل دیده بشه، اما به نظر میاد که تعداد کسانی که دارن مبتلا میشن به خصوص به خاطر این نوع جدید ویروس رو به افزایشه. درسته، نور ته تونل هنوز سر جاش هست. ما فقط باید بدونیم که با یک ماراتون طولانی درگیر هستیم. هر چقدر که دوست داریم زودتر تمام بشه این قضیه پاندمی، ولی باید بدونیم قضیه واکسیناسیون کار بسیار پیچیده. این گونه‌ای هم که اشاره کردید باید توجه داشته باشیم. کاگیو که اون در واقع کارزاری که مسئولیت داده‌های ژنومی بریتانیا رو بر عهده داره،
تا حالا نزدیک به 100,000 داده ژنومی دریافت کردن از افراد مبتلا در داخل انگلستان و دیده شد از همون اوایل دسامبر که در جنوب انگلستان تعداد بستری‌ها بالا رفته و ارتباطش رو تونستن به خاطر داده‌های ژنومی که بسیار سریع هم گرفته میشن و تقریبا شاید 10 تا 100 برابر بیشتر از کشورهای دیگه بریتانیا داره داده‌های ژنومی رو میگیره، تونستن بفهمن که احتمالاً یک ارتباطی با این جهش‌هایی داره که در واقع در اون پروتئین شاخکی ویروس هست و یک توده جهش‌هایی هست که برای ما نگران کننده است به دلیل اینکه هدف واکسن‌ها هم حقیقاً همین اسپایک پروتئین هست. اما تا الان شواهد مطمئنی نداریم که بخواد برای نگران کننده باشه از اینکه این جهش‌ها طوری هست که ایمنی واکسن رو کم بکنه. اما بدونید این هم طبیعت ویروس، هر چقدر بهش زمان بدید و بهش جای جولان دادن بدید تغییراتی میکنه که بخواد فرار بکنه از سیستم ایمنی، همونطور که بیماری‌های دیگه مثل آنفولانزا همین کار رو به صورت فصلی انجام میدن و از سیستم ایمنی ما و واکسن‌ها فرار میکنن. ممنونم از شما ماهان غفاری، محقق همه‌گیرشناسی و تکامل ویروس از شهر آکسفورد. با ما تصاویری هم که در سمت راست تصویر می‌دیدید تصاویر زنده بوده از ژنو در سوئیس، جایی که مسئولان سازمان بهداشت جهانی از جمله دبیرکل این سازمان تدروس ادهانوم در حال صحبت هستند. به این ترتیب میرسیم به پایان تیتر اول امشب. اشاره بکنم که این برنامه رو کمی دیرتر با زیرنویس میتونید در یوتیوب هم دوباره ببینید. تا فردا و برنامه دیگر، بدرود.